آمیدشان برای برداشته شدن فوری تحریم‌های آمریکایی رنگ می‌بازد. انتظار و امید داشتند که اگر جو بایدن پیروز شود و ریاست جمهوری ایالات متحده را به عهده بگیرد، خیلی زود خواهد آمد، تحریم‌ها را باطل خواهد کرد و رژیم ایران را از این تنگنا بیرون خواهد آورد. حسن روحانی پس از اعلام پیروزی جو بایدن در انتخابات ریاست جمهوری، بیان که نامی از او ببرد، به مردم ایران مژده داد که در ظرف 3 ماه آینده تحریم ها به کلی باطل خواهد شد. او گفته بود که تحریم ها شکست خورده است و حکومت ایالات متحده ناکام مانده است و به زودی صادرات نفت ایران اثر گرفته می شود و حتی پیشبینی کرده بودند در بودجه آینده ایران که هر روز خواهند توانست دست کم 1.5 میلیون بشک نفت را صادر کنند و بر این اساس بود که بودجه خود را تحریزی کردند. ولی 1 هفته پس از بروی کار آمدن این دولت جدید و شکل گرفتن کابینه آن، اکنون می‌بینیم که همه دست اندرکاران و سیاستگزاران به حکومت ایران هشدار می‌دهند که چنین آسان نخواهد بود. وزیر خارجه ایالات متحده می‌گوید که پیش از آنکه آمریکا به برجام بازگردد، حکومت ایران باید به همه تعهدات برجامی خود بازگردد. باید از غنی‌سازی 20% دست بردارد. باید از بکار انداختن سانتریفوژهای نسل جدید منصرف شود و بایدهای دیگر، که همه اینها رسیدن به توافق را بسیار دشوار می‌کند. آنتونی بلینکن می‌گوید که اول حکومت ایران است که باید به این تعهدات بازگردد و آنها را اجرا کند و تنها مدتی پس از آن است که ایالات متحده بازگشت به برجام را عملی خواهد ساخت. و ظریف میگوید خیر، توف در زمین شماست، اول تحریم ها را بردارید و بعد ما به برجام باز میگردیم. میخواهند به حیله کره شمالی دست بزنند. یعنی گفته بودند که دولت پیونگیانگ گفته بود که اول تحریم‌های آمریکایی را لغو کنید و آنگاه من به تعهدات خود باز می‌گردم. ولی دولت واشنگتن در دوران پرزیدنت ترامپ فریب نخورد، گفت اول توان اتمی خود را باطل کنید و پس از آن است که تحریم‌های آمریکایی برچیده خواهد شد. اگر ظریف و دیگران تصور می کردند که دست‌اندرکاران سیاسی آمریکا خیلی زود و بدون فوت وقت تحریم‌ها را برخواهند داشت و به حکومت اجازه تنفس عمیق‌تر خواهند داد، اکنون می بینند که اشتباه می کنند. ولی مشکل تنها برنامه‌های اتمی نیست. کشورهای غربی با تلاش پاکستان برای تولید بمب هسته‌ای مخالفت چندانی نشان ندادند. فرضشان آن بود که پاکستان بمب هسته‌ای را برای مقابله و ایجاد توازن با دولت هند می‌خواهد و نه آن که این اسلحه را علیه دیگران به کار برد. در مورد کره شمالی نیز همین گونه بود. کره شمالی بمب هسته‌ای را برای جلوگیری از دخالت بیگانگان به هدف برانداختن رژیم کنونی تولید کرده است. کره شمالی نه قصد تصرف چین را دارد و نه ژاپن را و نه هیچ کشور همسایه یا حتی کره جنوبی را. پیونگ یانگ می‌خواهد بماند
و رژیم تغییر نکند. ولی حکومت ایران چنین نیست. حکومت ایران ادعای منطقه‌ای اسلامی و حتی بین المللی دارد. حکومت ایران تهدید می‌کند که رژیم‌های همسایه را برخواهد انداخت و به جای آن یک حکومت شیعه عدل اسلامی برپا خواهد کرد. رژیم بسیاری از کشورهای عرب منطقه را تهدید می‌کند. رژیم در عراق دخالت نظامی گسترده دارد. ادعا می‌کند که می‌خواهد بر سوریه مسلط شود تا آن کشور را به پایگاه نابودی اسرائیل مبدل سازد و همینطور در لبنان، غزه و یمن و نقاط دیگر. حکومت ایران یک حکومت استعمارگر است، با این بهانه که در راه اسلام می جنگد و نه کمتر از آن. و حکومت ایران مرتباً فتنه می کند، در خلیج فارس به انفجار می پردازد، کشورهای همسایه را مورد تعرض‌های تروریستی قرار می دهد و موشک‌های بالیستیک تولید می کند که نه فقط اسرائیل را تهدید کند بلکه تهدیدی برای کشورهای اروپایی باشد و حتی امنیت ایالات متحده را به خطر اندازد. فرماندهان سپاه پاسداران به صراحت میگویند که میخواهند ارتش آمریکا را از عراق بیرون کنند و در این راه دست به انواع عملیات تروریستی میزنند. حکومت ایران در عراق و کشورهای دیگر گروه‌های نیابتی بسیار برپا کرده است که بکشند، جنگ کنند، خون بریزند و بکوشند بر آن کشورها مسلط شوند و حکومت را به دست رژیم ایران بسپارند. استعمار جدید. بنابراین برنامه‌های حکومت ایران برای پیشبرد سلاح‌های اتمی و موشکی موجب نگرانی همه کشورهای جهان شده است. سخن از پاکستان یا کره شمالی نیست. این را مقامات حکومت ایران درک نکردند و هنوز هم درک نمی کنند. چه کردند؟ در هفته ها و روزهای پیش از به قدرت رسیدن بایدن و همچنین پس از آن که وی مقام ریاست جمهوری را رسماً به دست گرفت، به جای آن که آرام بنشینند مرتباً بها را بالا بردند، به غنی‌سازی 20% روی آوردند و با افتخار گفتند که 170 کیلو اورانیوم را غنی کردند در ابعاد 20% که با آسانی میتوان آن را به 80% و 90% رساند، یعنی برای تولید بمب هسته‌ای آماده کرد. و آمدند نیروهای آمریکایی را به نابودی و شکست و حمله تهدید کردند. آمدند و بر ابعاد عملیات تعرضی علیه آمریکاییان در عراق افزودند و کارهای دیگری کردند تا نشان دهند که یاغی هستند، سرکش هستند، قانون نمی‌شناسند و تا آنجا که بتوانند آسیب می‌رسانند. امیدشان آن بود که بدینسان قیمت را آنقدر بالا ببرند که بتوانند در صورت آغاز مذاکرات با ایالات متحده کمی پایین بیایند. به گفته علی خامنه‌ای آنها می‌خواستند که مذاکرات با آمریکا را از موضع قدرت آغاز کنند، ولی در حساب خود اشتباه کرده بودند. اکنون وزیر خارجه ایالات متحده میگوید که رژیم ایران تروریست است. وزیر دفاع آمریکا میگوید که رژیم ایران یک خطر امنیتی برای کشورهای منطقه است. همگان میگویند که نسبت به امنیت اسرائیل تعهد دارند. آنها درست است که
از فروش هواپیماهای جنگنده F-35 به امارات عربی متحده و یا جنگ افزارهای دیگر به عربستان سعودی در حال حاضر دست برداشتند، ولی این به معنی رد آن تقاضاها نیست، بلکه آنها میخواهند که این موضوع را مورد بازنگری قرار دهند و دولت‌های جدید در آمریکا چنین حقی را دارند. اکنون پرسش در آن است که این موزل را، این گره کور را چگونه میتوان باز کرد؟ آیا رژیم ایران حاضر است که ابتدا به برجام بازگردد و مدتی صبر کند تا آنکه ایالات متحده مطمئن گردد که رژیم ایران از فتنه‌گری دست برداشته و آنگاه تحریم‌ها را بردارد؟ از سوی دیگر کدام تحریم‌ها را بردارد؟ تحریم‌ها علیه حکومت ایران از چندین و چند نوع آمریکایی تشکیل شده است. یک رشته به تحریم‌ها به خاطر اشغال سفارت آمریکا بستگی دارد. دیگری در اثر برنامه‌های اتمی رژیم ایران است. سومی به موشک‌های حکومت ایران مربوط می‌شود و چهارمی سرپرستی امور تروریستی از جانب حکومت ایران است. حالا فرض کنیم که ایالات متحده برخی از این تحریم‌ها را بردارد. همه آن را مسلماً نخواهد برداشت و نخواهد توانست بردارد. برخی در اختیار رئیس جمهوری نیست. کنگره باید تصمیم بگیرد و حتی اگر کنگره‌ای که حزب دموکرات در آن اکثریت دارد چنین تصمیمی بگیرد، اجرای آن بسیار دشوار خواهد بود. و حتی اگر تحریم‌های آمریکایی باطل شود، حکومت ایران با کنوانسیون‌های دیگر چگونه رفتار خواهد کرد؟ تکلیف FATF چه خواهد شد؟ پولشویی و حمایت از ترور، آیا رژیم ایران آن را کنار خواهد گذاشت؟ آیا به این کنوانسیون‌ها خواهد پیوست؟ و در کنار آن، با استناد به سخنانی که از زبان رهبران ایالات متحده، دولت تازه آمریکا میشنویم، میبینیم که آنها فقط مسئله اتم را در نظر ندارند، موشک‌ها را فراموش نکردند، دخالت‌های حکومت ایران در کشورهای منطقه را از یاد نبردند، تعرضات رژیم ایران نسبت به اسرائیل را نادیده نگرفته و نمیگیرند. علاوه بر این، آنها با دولت حسن روحانی که 3-4 ماه بیشتر به پایان عمرش باقی نمانده وارد مذاکره نخواهند شد. ولی مهمتر از آن، جناح تندرو در حکومت ایران است که اجازه نخواهد داد به حسن روحانی که وارد گفتگو با آمریکایان شود و دست علی خامنه ای را توی حنا بگذارد. آنها گفتگو با آمریکا را نمیخواهند، وگر میخواستند پس از پیروزی جو بایدن به این رشته تحریک‌های جدید دست نمی‌زدند که به دنیا نشان دهند که یاغی هستند و سرکش هستند و به مقررات بین المللی گردن نمی‌نهند و از هدف‌های توسعه طلبانه و استعماری خود در منطقه دست بر نمی‌دارند. و در چنین شرایطی است که مردم ایران روز به روز فقیرتر می‌شوند. خودزنی عمدی نسبتاً واژه تازه‌ای در حکومت ایران است. هیچ چاره دیگری گروه‌های از مردم ایران در برابر خود برای تأمین امرار معاش خویش نمی‌یابند. ببینید مردم ایران را به چه ذلت، محنت و سرشکستگی کشانده‌اند.
شرم داشته باشند، از این سیاست‌ها دست بردارند. تسلط بر عراق و سوریه و لبنان و یمن و دنیای اسلام برای مردم ایران نان و آب نمی شود. فردی در ایران عمیقاً ابراز نگرانی کرده و گفته بود که ما را از خوردن گوشت و مرغ محروم کردند و حالا می ترسیم که حتی نان و چای را از دستمان بگیرند. ببینید به کجا رسیده ایم. شرم کنید.